جمشید بعد از طهمورث بر تخت نشست. او به هر گروه از مردم جایگاهی درخور عطا کرد. او پادشاه دیوان را گماشت تا برایش کاخی رفیع بسازد. روز ورودش به کاخ را نوروز نامید و خود را خداوندگار عالم خواند. در سرزمین تازیان نیک مردی حکومت می‌کرد، مرداسنام، که فرزند نابکارش ضحاک بود و دیو شیطان پدر به کام مرگ فرستاد. با مرگ پدر این ضحاک است که به تخت پادشاهی می‌نشیند. به خونش بپرورد برسان شیر، بدان تا کند پادشاه را دلیر. سخن هرچه گوید فرمان کند، به فرمان او دل گروگان کند. از تمام آنچه برای فرمان روایم مهیا کرده ام، این نوشیدنی سودمندتر و لذیذتر است. نمیدانم جادوگری یا خالیگر، اما نیک میدانم که غذایی بهتر از این تا به حال در عمر خویش نخوردم. جسارتی داشتم از حضور پادشاه، ترسم که جسارت مرا نبخشیده از خود دورم بدارید. تو برای من بسیار عزیزی، آنچه میخواهی بگو تا به خواستت برسانم. تنها یک آرزو دارم و آن هم این است که شانه های سروران را بوسه زنم. طبیب را خبر کنید. از کی از این درد مهلک نجات بیابم؟ هیچ کس چاره‌ای برای هلاکت این جانوران ندارد. میبینید که تا بهار چندین بار این دو مار را از روی شانه هایتان بریده ایم، اما هر بار رشد کرده و ما راز نابودیشان را نمیدانیم. من راز این مارها را میدانم. بگو و ما را از این رنج برهان. هر وعده مغز دو جوان را برای این جانوران نفرین شده خورش کن تا از گزند آنها در امان باشی، وگرنه خودت در آتش نیش زهراگینشان خواهی سوخت. این سومین حیله شیطان است که ضحاک بدان گرفتار می شود. از سوی دیگر جمشید که گویی عقل خود را از دست داده، با خودخواهیش باعث نابودی سرزمین ایران می شود. سپاهیان جمشید از دستورات او پیروی نمی کنند و مدتی نمی گذرد که ضحاک با استفاده از ضعف نیروهای نظامی ایران فرصت را غنیمت شمرده و کاخ جمشید را به تصرف خود در می آورد. جمشید نیز از تخت و تاج خود گریخته و حالا ضحاک بر مسند شاهی او می نشیند. چو ضحاک شد بر جهان شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگار دراز. نهان گشت کردار فرزانگان، پراگنده شد کام دیوانگان. آسوده شدیم از بند جمشید رسته و به آرامش رسیدیم. این پادشاه تازه بر تخت نشسته خود در دام اهریمن اسیر است و دل در گرو ابلیس دارد. از این پس هر آنچه از پلشتی و پلیدی در سر داشته باشیم آن کنیم که احدی نمیتواند مقابلمان قد علم کند.
شنیدم همه روزه جوانانی از کهتر و مهتر قربانی ضحاک مالوش می شود. آری این چنین است. این ارمغان ابلیس است. ارتمایی چون او. چرا ما به اربابمان تمسک نکرده؟ این پادشاه خونریز را تحفه شایان پیشکش نکنیم. دیو تبگوش 2 تن از دیوها را برای به اسارت درآوردن شهرناز و ارنواز خواهران نوجوان جمشید انتخاب کرده و به سوی ایشان می‌فرستد. اینان خواهران جمشیدم. اگر بخواهی تیزتبی از میان یاران و نزدیکانم را برای آموزش جادو به ایشان برمی‌گزینم تا راه و رسم جادو را بدیشان بیاموزد که برای پادشاهیت سودمند باشد. دوست می‌دارم به زودی حاصل کار آموزگارت را ببینم. جادوگر سیاه قلب مشغول آموزش ایشان شد و از آن نیکسیرتان خودرو افریدگانی بدطینت ساخت و پرورش داد، چنانکه در تاریکی نفس خویش فرو رفته و سرسپرده های آن پلید گشتند. آن دو خانه از هر کدام یک جوان انتخاب کرده و با خود میبریم. نمیگذارم به فرزندم آسیبی برسانی. نمیگذارم. برو بند پیرزن، وگرنه تو را قبل از فرزندت خوراک سگ‌های بیابان می‌کنم. پسر را بگیرید و ببرید. در گوشه دیگر ارمایل پاکدین و گرمایل پیشبین از نزدیکان و خویشاوندان جمشیدند. هر دو به گوهر عقل آراستند و دلهایشان از محبت یزدان پاک آکنده. گرچه نمیتوانیم همه را نجات دهیم، ولی این بهترین راه است. اگر تو موافق باشی آموختن خالیگری را آغاز کرده و به زودی در قصر آن دیو سیرت بدنهاد مشغول به کار شویم. این گونه می توانیم هر روز یکی از دو جوان را نجات داده و مغز گوسفند را خوراک او سازیم. سردار، امروز باید این دو را خوراک ما را سازیم؟ ایشان کیند؟ از مهتران یا کهتران و فریدگان؟ برای من و شما چه تفاوت می کند؟ دستور دارم آنان را بدین جا بیاورم. برای ما فرقی نمی کند. آنان را بگذار و برو که پادشاه دوست ندارد مارهایش را منتظر بگذارد. با این یکی تعدادشان به 200 میرسد. حال باید با آنها چه کنیم؟ برای آن هم چاره‌ای اندیشیدم. و این گونه است که ارمایل قصد دارد پنهانی و در میان گله از حیوانات این 200 نفر را از این دیار گسیل دهد. تو کیستی؟ دور شوید. از من دور شوید. دور شوید. کجا میبرید؟ چه کار میکنید؟
سرورم را چه پیش آمده که این چنین فریاد برآورده؟ نمیدانم در چه رویای شومی اسیر گشته بودم. سرورم، با این کمینه بگویید آنچه بر شما گذشت. شاید چاره ای ساخته و از این ترس رهایتان کنم. ارنواز قدرت و جاه و مقام ضحاک را به او یادآور شده و پیشنهاد کرد که تمام موبدان و معبران را از سراسر سرزمین گیر آورده و تعبیر این کابوس را از ایشان طلب کند.